औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन 1 से साल पेश हम माबैन शिया कॉन्फ्रेंस इख्तिलाफात पैदा शुदा بود و دیات مستکی نزدیکای همیشه بای قدر بود و جلوس مولا علی علیه السلام. حالی باز مابین شیعه کانفرنس یک اختلافاتی پیدا شده و شما دیدین که یک گروهی از اینا بردن استی آردر خواستن از های کورت و از عدالت که اونجا استی آردر کنسل شد. باز زیر شورای نظارتی علما بزرگوارها اینها از خاطر از که انتخابات امروز صبح اینا را تایم بری تایم دادم تا که ما معلومات کدوم از سوشل میدیا و از بعضی از قوانین یا از دستورات شیعه کانفرنس. خب علما آمدن که است یک فیصله کردن که یعنی گروه چند نفر از اونها باشه، مثلا یک کم از اینا باشه و اکثریت مد نظر گرفته اینها چون که انتخابات نشد علما آمدن امو کابینه را معین کردن و الف هم گرفته کزونه. لیکن بعض علما میگن سوشل میڈیا که گینه گروه والا هنا دوباره اونا هم حل فتاو کردن در امام بارگاه نچاری، اینا هم در امام بارگاه نچاری حل فتاو کردن. چی حال است واقعا؟ چی حال است؟ یعنی اگر برای دین مو میخوای خدمت کنی، اگر میخوای برای اهل بیت مو میخوای خدمت کنی، خو اهل بیت مثلا اسلام یکی از درسهایشی قربانیه، یکی از درسهای از اینا، یکی از فرامینی معصومین مثلا اسلام برای نفس خو کست پایشتو هسته، امو سیکریفای کدو، امو وجود خوره، امو موقعیت خوره، امو ظرفیت خوره، امو قابلیت خوره. مگر واقعا دمنیز شیعه کانفرنس اگر گو مالی نظر نباشه، خب دیگه سال به سال یک دو برنامه موشه و اینا مورن امو برنامه را انجام میدن، یا عاشورا هسته یا مثلا کلان یا یوم علی هسته. دیگه منیزی چیه؟ که بعضی بنی سوشل میڈیا ما که دکان های عیدگاه مثلا زائرین که از اونا را کسی پیسه گرفت و یا خود امام بارگاه کلان دکان هایش هسته. لذا واقعا انسان تعجب مونه در این ماه مبارک رمضان که لطف خدا از هر لبه درو بریز موشمو مایه درو و موز لطف خدا استفاده نمونی، از رحمت خدا از این ماه استفاده نمونی، برای نفس خو کست پای نمیلی و آماده نیستی که قربانی بدی، آماده نیستی که مو ایثار کنی. از دیگه طرف اگر تو کنی بزرگان کجای همون سربراهان قوم، کجای اونای سربراهانی که دردمند دین هستن، دردمند مذهب هستن، باید واقعا کلان جرگه جور کنن، یک مسئله را کست حل کنن. مو یک مسئله شیعه کانفرنس نمیتونی که حل کنی سوای روز که منطقه را حالات انسان توغمونه، شرایط را توغمونه، حالات را بسیار کرایسیس ها منتظری از ما هسته، بسیار مشکلات روبروی از ما شدنی، ما این مردم روبرو شدنی هستیم. پاکستان حالت چی هم پیش روی مو هسته. این یک قسم نمایه که ایثار کنه یا قربانی کست پیش کنه. خب ٹھیک ہے 2 سال 3 سال مثلا یک گروه کرد، نو گروه بیا تو که چی کار نه صحیح ډیوټي انجام میده نمیدن. یعنی همیشه باید دست به جاغه و دست به گریبان دیگه خو باید باشی. از یوم علی و از جلوس امام علی علیه السلام حزوم حیا نداریم از من برادران من. ما گزارش مونم از بزرگا، از علما که کلان گرند جرگه کست کوی کنه و این مسئله را زود قبل از شبهای قدر حل کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.